تشریف بیارین. تشریف بیارین. علی جان داری چیکار میکنی؟ کاری افتاده؟ حالا یه چند تا سوال دارم ازتون دیگه. شما تشریف بیار یه 5 دقیقه با هم صحبت میکنیم دیگه. حالا خیلی هم خوشحال میشم ولی واقعا دیرم شده. حالا 5 دقیقه که توفیقی نمیکنه. عزیزم 2 تا چای بریز بیا برای من و استاد ببینم قضیه از چه قراره. قضیه ای نیست آخه. باشه میخوام یکم حرف بزنیم دیگه. آخه لحن صحبت کردنتون یکم تغییر کرد. نه استاد تغییر نکرده. شما که به خودت شک داری. نه شک که ندارم ولی این قفل کردن درم کار درستی نبود دیگه. قبول داری؟ بی‌ناموسی هم کار درستی نیست دیگه. اینو قبول داری؟ متوجه نشدم. بی‌ناموسی خیلی کار بدیه نه؟ آقا بیا این درو وا کن، من دیرم شده، خجالت بکش. بشین آقا جون. یعنی چین کار آخه؟ بشین میگم. نمیخوای بس کنی نه؟ شما حرف نزن. یه چند تا سوال ازت میپرسم. اگه مشکلی نبود میذارم از اینجا بری بیرون. چه سوالی دقیقا؟ شما فرمودی معلم زبانی دیگه. بله. انگلیسی. با اجازهتون شک دارین؟ شک که نه. فقط نباید یه چیزی همراهت بشه، کتابی، جزوه‌ای. خب از خانومتون بپرسین. خانم محترم، بنده الان چجوری داشتم تدریس میکردم؟ علی جان بس نمیکنی؟ الان توپ انداختی تو زمین اون دیگه. توپ کجا بود مرد حسابی؟ خب خانم بگو دیگه، ما الان مگه از رو گوشی نمیخوندیم؟ آخه دیگه این گفتن داره. حرف داری میذاره تو دهنش. بیا خودت ببین آقا، این گوگل، اینم شما. الان دیگه کسی دفتر دستک نمیگیره دستش، کتاب از موبایل میخونن، جزوه رو هم از رو نوت برمیدارن. اصلا من چرا دارم برای شما توضیح میدم اینا رو؟ خب بیار بینم. اینا کاری نداره که بفهم. سرچ میکنی کتاب زبان انگلیسی کامل میاره برات بالا. خب شما یه محبت کن. بفهم. میشه یکم تدریس کنی برای ما؟ یعنی چی؟ آقا جان اصلا شما فکر کن من میخوام یه جلسه کامل همین الان با شما بردارم. آقا من دارم میگم دیرم شده، این کارا چیه؟ خانم شما یه چیزی بگو. علی درو باز کن، خجالت بکش. بشین. اصلا یه کاری میکنیم دیگه. شما این متن انگلیسی رو برای من کامل بخون، بعد هر کجا خواستی. خانم من واقعا بهم داره برمیخوره. آقا مگه نمیگی استاد زبانی؟ خب هستی یا نیستی؟ معلومه که هستم. خب این متن بخون برو دیگه. چرا آخه؟ واسه اینکه بهم ثابت بشه واقعا استادی. آخه من چرا خودمو باید ثابت کنم؟ واسه اینکه یه سری ابهامات تو ذهنم پیش اومده. خب من الان که نمیتونم. چرا؟ ببین آقای محترم، من قلبم مشکل داره. با باتری کار میکنه. یه کاری نکنی بعدم پشیمون بشی. الان خوندن زبان چه ربطی به قلبت داره؟ داره دیگه. یکم استرس میگیرم، نفسم اصلا بالا نمیاد. اب نداره. بخون. میشه یکم آب خوردن من بدین؟ میخونی یا زنگ بزنم 110 بیا؟ 110 واسه چی؟ واسه اینکه اونا بیان با چک و لگد ازت در بیارن ببینن استاد زبانی یا دزد ناموس. دزد ناموس چیه آقا؟ چی میگی؟ کدومش؟ زبون خوش یا چک و لگد؟ بخون.